شنیدین که میگن خون ناحق آخرش یه روز دامن آدمو میگیره؟ انگار روح مقتول سالهای سال عین یه سایه سیاه و سنگین قاتل بیرحمش رو همه جا تعقیب میکنه تا سر فرصت جونشو بگیره. یکی از عجیب تریناش رو توی این برنامه قرار ببینیم که چطوری چنگاله تیز یه روح قاتل سنگدلش رو میدره و انتقام خون خودش رو میگیره. دوستای خوبم سلام، خیلی خوش اومدین به کانال خودتون. امروز یه پرونده خفن و جذاب داریم. لایک و سابسکرایب و زنگوله رو اوکی کنین که بریم سراغش. یه پرونده قدیمی که حسابی فکر آدمو مشغول میکنه. مهمون این برنامه هم خیلی دوست داشتنیه که ما لیلا خانوم صداش میزنیم. برای دوستای تازه واردمون بگم که ما اسم همه آدمای پرونده رو عوض میکنیم. خب پس بی معطلی بریم ببینیم داستان لیلا خانوم چیه و چطوریه. از هر جا خودت صلاح میدونی شروع کن. من از همون اول میگم. خوبه؟ همون اول میگم که یواش یواش نطقم هم وا بشه. بفهم هر جا راحتی شما. آدم بخواد بشینه بگه چه غلطی کرده، چه مصیبتی به بار آورده، کجاش راحت؟ خدا خودش گره از زبونم بکن. هنوز جنگ بود، من شوهر کردم، از تهران اومدم. رفتم همون شهرستانی که شوهرم اهلش بود. مردم خونگرمی داشت، خیلی نمیذاشتم من احساس غربت کنم. یکیشون بتول خانم بود. اون موقع تقریبا همسن الان خودم بود، یعنی همین حدودای 60 خورده ای سال، ولی خیلی از الان من سر حال تر بود. خب ماجرایی که قرار تعریف کنیم مال همون دوره جنگه؟ آره دیگه آخرای جنگ بود. من یه خیاطی میکردم اون موقع واسه همین همسایه‌ها. من می‌خواستم هم سرگرم باشم تو غریبی، هم کمک خرجم باشه. ما یه انباری ته حیاط داشتیم، یه در تو حیاط داشت، یه درم واسهش باز کردیم از تو کوچه، یه پرده هم زدیم جلوش که مشتری همون در تو کوچه حالا از ماجرا عقب نمونی. نه باشه. یه سال تابستون، بذار از همون موقع بگم، همون تابستونی که مجتبی برادر من از تهران پا شد اومد خونه ما با پدرم و این زن جدیدش نمیساخت. این بچه 15 سالش بود ولی خیلی قد بلند بود، چارشونه هیکلی درشت، خیلی هم قد و لجباز شده بود. بعدم مرگ مادر، بعد چیز میکرد دیگه. حالا فکر کن دعوا کرده بود، 8 تا تجدیدی آورده بود، کتاباش زده بود زیر بغل، با یه قهر و دعوای غلیظی پا شد اومد خونه ما که اونم یه ماهی هم موند. توی پرونده امروزمون یه زن و شوهر جوون رو داریم که یه دختر 3 ساله دارن. یه روز صبح این زن و شوهر که همکارشون شهید شده میان دخترشون رو میذارن خونه مادر بزرگش تا برن به شهری همون حوالی برای تشییع و خاکسپاری شهیدشون. شب که برمیگردن و میان دنبال بچه‌شون میبینن چراغای خونه خاموشن و میفهمن بتول خانم و نوه‌اش خوابیدن. شوهر خیلی آروم و بی سر صدا در خونه مادرش رو باز میکنه تا با زنش برن تو که اونا شب همونجا بخوابن، چون بچه‌شون عادت نداشته شب جایی تنها و بدون مادرش بخوابه. یه پیش از ظهری من تو کارگاه داشتم کار میکردم، مجتبی اومد پیشم گفت که آجی من تصمیم گرفتم قید درس رو بزنم، مثلا همینجا یه کار پیدا کنم دیگه نرم تهران. منم شروع کردم نصیحت، دست و پام هم داشت میلرزید. از وقتی اومده بود اصلا اخلاق شوهرم عوض شد. بعد من میدونستم این دیگه بخوای اینجا بمونی دیگه اصلا زندگی من خراب رو هوا. چرا با هم نمیساختن؟ نه اینجوری مثلا ظاهرا مشکلی نبود، ولی خب یه شوهر خدا بیامرزم خوشش نمیومد مثلا من اینو تحویلش بگیرم براش مادری کنم، ترش میکرد، سرسنگین میشد. چی داشتم میگفتم؟ داشتین تو کارگاه حرف میزدین. آره وسط حرفمون یهو بتول خانم یه یالا گفت، پرده رو زد کنار، زارت اومد تو کارگاه. تو مجتبام دست باچه شد پرید پشت یه چیز شبیه پاراوا، من اون پشت درست کرده بودم واسه زنو برن اون پشت لباسشون عوض کنن. من که دست پامو از حرفای مجتبی گم کرده بودم، حالم بد بود، اصلا هولتر شدم، هیچی نبود. بتول خانم اومده بود پیرنشو پرو کنه، خیلی زن راحتی بود، همیشه جلو خودم لخ میشد، اون پشت نمیرفت. میگفت ما بچگی رفتیم همون عمومی عادت داریم. من لباسشو تو تنش اندازه زدم، ایراداشو گرفتم و بتول خانمم رفت، ولی تو نگو مجتبی از پشت پاراوان خدا بیامرز رو دیده بود. بتول خانمم خوش بر و رو، خوش تن و چیز، چه ناله شاید راضی نباش، خوبیت نداره بنده خدا مرد. فقط اینو بهت بگم در این حد بفهمی. یادم اولین باری جلو من لخ شد گفتم حیف این تن و بدن که یه عمر داره خاک میخوره، اونم خاک گور شوهر مرده. ای بابا، حالا از کجا میتونین مجتبی دیده بودش؟ حتما خدا ازش بگذره، خود ذلیل مردش بعدن بهم گفت. خب که خبر مرگم و خب
چراغ که روشن میشه، پسر بتول خانم و زنش میبینن که دختر 3 سالشون توی پذیرایی خوابه. جلو که میرن از کبودی صورتش میفهمن که با همون بالش کنارش خفه شده و بعدش هم بتول خانم رو پیدا میکنن که غرق خون وسط آشپزخونه افتاده. با صدای جیغ و داد و آژیر پلیس همسایه‌ها میریزن تو خونه بتول خانم و توی کوچه قوقایی به پا میشه. همون شب مجتبی که از غروب با تب و لرز زیر پتو افتاده بوده، با داد و فریاد خودش از خواب میپره و میبینه لیلا کنارش نشسته و میفهمه تو خواب داشته هزیون میگفته. یهو خودش رو میندازه تو بغل خواهرش و زار زار میزنه زیر گریه و از همین لحظه زندگی جفتشون عوض میشه. خب من بچه نوام بیدار شده، رو قالیچه خرابکاری کرده، فرشو نجس کرد و قرار شد من دم ظهر این ته فرشور خودم رو که میخواستش بردارم ببرم. گفتم خودم میام کمک. حدود ساعت 1 و 2 بود. به مجتبی گفتم تو چشت به این بچه باشه، من برم کمک این بتول خانم فرشه رو بشوریم. اونم گفت او نه این کار مردونه است و چرا تو بری و چرا بتول خانم بشور، اصلا خودم میرم خودم تنهایی میشورم. منم یه دستکش دادم و با همون تهی که بتول خانم میخواست اینم رفت. اونجور که مجتبی برای خواهرش تعریف کرده، بعد از ظهر داغی بوده و کوچه خلوت. مجتبی میره خونه بتول خانم و شروع میکنه قالیچه شستن. این وسط بتول خانم هم گهگاهی میومده کمک یادش بده چیکار کنه. به هر حال گاهی دامنش رو میزده بالا و شیلنگ آب میگرفته رو دست مجتبی، غافل از این که 10-20 روزه که تصویر تن لختش حتی یک لحظه هم از جلوی چشای این پسر تازه بالغ محو نشده. ساق‌های خوش‌تراش رو تو پرش آتیش مجتبی رو شعله ورتر میکنن. وقتی دوتای قالیچه رو میندازن رو نردای تراس، لباس خیس بتول خانم میچسبه به بدنش و تنش رو قاب میگیره و دیگه شیطون زیر جلد مجتبی بیتابی میکنه. مجتبی میخواد به بهونه دستشویی رفتن بره داخل که بتول خانم خودش صداش میزنه و میگه بیا یکم بادمجون سرخ شده بدم ببری برای لیلا. مجتبی از خدا خواسته پشت سر بتول خانم میره تو آشپزخونه و اول به شوخی دامن لباس بتول خانم رو میکشه و میگه درش بیار تا سرما نخوردی و بعدش دیگه هیچی حالیش نیست جز این که باید آتیشش رو با خیسی لباس بتول خانم خاموش کنه. میخواد که خودش رو بچسبونه به تن زن بیچاره که جیغ زن میترسوندش و دستاش با دستکش‌های نارنجی روی دهن بتول خانم فشار میارن تا صدای داد و بیدادش نره بیرون. یهو چاقوی آشپزخونه رو توی سینیلای پوستای بادمجون میبینه و تا بیاد بفهمه چی شده شاهرگ زن بیچاره دهن وا میکنه و خون فواره میزنه و بعدش هم صدای خرخر کردنای بتول خانم تمام میشه. هنوز مطمئن نشده بتول خانم مرده که از صدای گریه نوه به خودش میاد. از آشپزخونه میره بیرون و میبینه دختره که بیچاره بیدار شده و ملافه رو زده کنار و داره گریه میکنه و مامانش رو میخواد و عمونش نمیده و بالش رو میذاره رو دهنش و خفش میکنه. کارش که تموم شد یه سر به آشپزخونه میزنه و مطمئن میشه دیگه بتول خانمی تو این دنیا وجود نداره. هراسون ته فرشو رو برمیداره و از خونه میزنه بیرون. کوچه هنوز از داغی آفتاب چله تابستون خلوته. خب بعد وقتی مجتبی ماجرای قتل رو گفت چیکار کردی؟ چی تو مشتی زدم تو سرم. من چیکار میتونستم بکنم مادر؟ من به هر چیزی فکر میکردم جز اینکه مجتبی آدم بکشه، اونم تو اون سن و سال. من دیگه دنیا دور سرم داشت میچرخید. گفتم مجتبی فقط پاشو گم شو برو تهران، دیگه هم پاتو اینجا نذار. گفت من با این حالم نمیتونم برم. گفتم اینجا بمونی که میخوای چه غلطی بکنی؟ گفت من الان یهو پاشم برم بهم شک نمیکنم. مثلا همین شوهر خود نمیگی چرا این یهویی رفت؟ آخه اینم حرفی بود دیگه. گفتم تو خواب حرف میزنی لام از سب اینجا بمونی آخرش خودتو لو میدی جلو همین شوهر من. هیچی، من فردا ظهرش با هر بدبختی بود اینو روونش کردم تهران. بچه‌م که دیگه اینقدر همه درگیر قتل و ختم و چه می‌دونم این چیزا شدن که دیگه شوهرم هم پیگیری نکردن که خب کلا خداش هم بود این رفته. یعنی پلیس هم هیچ ردی پیدا نکرد؟ نه خدا رو شکر. بیا میبینی زندگی اصلا به خود من الان نمیدونم این درسته دارم میگم به خدا رو شکر یا نه. شما هم پنهونکاری کردید دیگه کلا. من چه خاکی تو سرم میتونستم بکنم؟ خدا گواه حال من از مجتبی بدتر بود، از خانواده بتول خانم بدتر بود. 2-3 ماه بعدش من به بهونه اینکه اینجا از این کوچه میترسم شوهرم رو راضی کردم اسباب کشی کنیم رفتیم اون سرشم. اصلا طاقت نداشتم من جلو در خونش رد بشم. تو باورت میشه من سر این قضیه قرصی شدم. مجتبی چی؟ اون چیکار کرد؟ هیچی، اون سال که رد شد به اون 8 تا تجدیدی و به اون گویی که خورده بود. ولی از اون پسر قد و لجباز یواش یواش شد یه آدم کم حرف، عین یه مرغابی که نوکش بره زیر بالش. خب بعد یه مدتی هم بالاخره رفت سربازی و درسش تموم شده بود دیگه. رفت زن گرفت و
ولی خب کلا یه آدم گوش تلخی شد دیگه بعد از اون. خب ولی بالاخره این پرونده مفتوح شد دیگه، آقا مجتبی هم گیر افتاد. آخ که اینم یه داستانی داره که دوباره از اول خون به دلم کرد. بالاخره بعد از 32 سال مجتبی میره خودش رو تسلیم پلیس میکنه و تمام ماجرا رو تعریف میکنه. پلیس شروع به تحقیق و تجسس میکنه و با کمک دایره جنایی معلوم میشه که چنین پرونده‌ای وجود داره و تمام حرفایی که مجتبی میزنه با شواهد توی پرونده همخونی داره. مجتبی دستگیر و بازداشت میشه. پلیس خانواده بتول خانم رو مطلع میکنن تا پرونده رو دوباره به جریان بندازن. اما قبل از شروع دادگاه و محاکمه اتفاق عجیبی میافته. خب بالاخره دلت آروم نگرفت و رفتی برادرت رو لو دادی؟ نه به قرآن، متاسفانه یا خوشبختانه اصلا کار من نبود. پس خودش بعد از این همه سال از شدت عذاب وجدان رفت خودش رو معرفی کرد؟ بابا اینجوری هم نشد، کاش اینجوری میشد، کاش به سر خودش زده بود بره بگه به چه خبطی کرده دستش به خون آلوده است. معما طرح می‌کنی لیلا خانم؟ نه بابا قربونت بشم، من کدوم معما؟ آخه خب همین دیگه که یه جوری نمیگی ما هم بفهمیم بالاخره چی میشه، این شد معما دیگه. ببین چند سال پیش پدر من بالاخره بعد مرگ 2 زن خودش هم مرد، بدون 2 خط وصیت‌نامه سرشو گذاشت رفت. چند ماه بعد که وقت انحصار وراثت و تقسیم ارثی شد، خانواده ما مثل خیلی از خانواده‌های دیگه اسیر همین تقسیم ارث و میراث شد. حالا قصهش درازه، فقط همینقدر بهت بگم که مجتبی داشت حق من ناحق میکرد. ما بحث و جدلمون که جدی شد، من یه رو کشیدمش کنار، گفتم بیا اینجا مجتبی. گفتم خیلی بیچشم روی مجتبی، پا شدی سر زده اومدی خونه ما، 2 قد گذاشتی رو دستم رفتی دنبال زندگی و حالا داری حق خواهر یتیم و بیوت و بالا میکشی. باشه بکش، نوش جونت. منم میرم اداره پلیس، هر چی تو دلم تلمبار شده رو میگم. من باید همون موقع میگفتم، مراعات توی بیچشم رو نمیکردم. خب دیگه دقیقاً سوال منم همینه، چرا واقعا همون موقع به پلیس نگفتی؟ چی بود میرفتم میگفتم؟ حقیقت. خب به چه قیمتی؟ آخه یعنی هیچ بهایی بابت نگفتنش ندادی؟ خودت میگه یه عمر عذاب وجدان داشتی، تا چند سال کابوس میدیدی، تا چند سال میترسیدی هر آن بیان سراغ تو و برادرت، تا چند سال فکر میکردی گناهکاری میری جهنم، مجبور شدی بری پیش روانپزشک، خودت داری میگه قرص میخوردی دیگه. اینا بها نبود که پرداختی؟ شما میدونین توی شهر کوچیک 50-40 سال پیش حدوداً مثلا قتل یه آدم کشی چه حال و هوایی درست میکرد؟ به نظر من که اینا دلیل نمیشه یکی به خودش حق بده پا بذاره روی خون 2 آدم بیگناه. من پا رو خون کی گذاشتم؟ من پا رو دل خودم گذاشتم. بابا میرفتی لو میداده یه پسر 15 ساله هنوز به سن قانونی که نرسیده بود، قتل عمدم نبوده، میفرستادنش از این کانون اصلاح تربیت، یه چند سالی هم زندان بود و تموم. من خودم 100 بار به همه اینا فکر کرده بودم. خب من برم اداره پلیس بگم چی شده، ولی بعدش به خودم میگفتم لیلا بشین سر جات، دردتو برسون دل وامونده. الان شوهر طلاقت میده، پدرت تو خونه رات نمیده، میخوای چه غلطی بکنی؟ خب همین دیگه، به منفعت خودت فکر کرد. به والله و بالله اگه فکر کردم، به والله و بالله من اگه بچه نداشتم میرفتم میگفتم. به همون والله و بالله اگه بچه هم نداشتی نمیرفتی. من عجب غلطی کردم اومدم به شما بگم. دور از شما، من به خاطر خودت دارم میگم. اگه به خاطر منه هیچی نکن، من حالم خوب نیست. ببین من اصلا عمر چندانی ندارم، کلا نصف سینه بیشتر توی این بدن من نیست. من 2 سال بیشتر دکتر، یکیشو کامل یکیشو هم نصف بیشترشو برداشت. مثلا سیستم ایمنی داره، این دستکش برای چی دست منه؟ حالا من اگه اشتباهی کردم، اگه به قول تو باید میگفتم نمیگفتم، اگه حقی ناحق کردم، بتول خانم یه بار مرد، من 100 بار مردم و زنده شدم. حالا نگفتی سر ارث و میراث رفتی از داداشت شکایت کردی؟ رفتی لوش دادی؟ نه به خدا نه به پیغمبر، من فقط میخواستم بترسونمش، عمرنگ میگفتم بعد این همه سال سر پیری. خب پس چی شد؟ نمیدونم، من اصلا نمیدونم چرا این حول ورش داشت، خدا بیامرز. ببین چند روز بعدش ما دوباره تلفنی با هم حرفمون شد، دعوا کردیم. باز من اینو گفتم. خب بعد نگو این خودش رفته و خودشو کت بسته تحویل پلیس داده بود. بعد از این همه سال یعنی پرونده رو به جریان انداختن، بعدش حکم اعدام دادن؟ اصلا به اولین دادگاه هم نرسید. خب بعد از 30 و چند سال بخشیدن دیگه، طبیعیه دیگه. نه باز که معمایش کردی لیلا خانم، بگو به هم. الهی من بمیر، این تو زندون سکته کرد. کارگاه اسمیتی‌های عزیزی هم از پرونده عجیب و غریب و پیچیده امروز. ممنون که با من بودین. مثل همیشه نظراتتون رو کامنت کنین و دلمون رو گرم کنین با لایک و سابسکرایب. به خدا میسپارمتون تا برنامه بعدی یه پرونده جنایی دیگه. خوش و خرم باشین.